برای این بافت ما میایم از پشت کار شروع به بافتن میکنیم. من ابتدای نخم رو گره دادم و میام از جلوی کار اول قلابم رو رد میکنم. ببینید از جلوی کار رد میشه و نخ رو میاریم به بالا. چون گره دادیم دیگه نخمون رد نمیشه از پارچه و اول یک زنجیره کار میکنیم. زنجیره رو که زدیم کار رو برمیگردونیم به پشت. به پشت که برگردوندیم روی این روی هفت آستین شروع به بافتن میکنیم و یک نکته، از قبل ملیله هامون رو هم گذاشتیم سر نخمون چون صدفی میخوایم ببافیم و صدفی ها با ملیله هستش. بیایم به چه صورت بافتمون رو انجام میدیم. ابتدای بافت ما میایم 2 زنجیره کار میکنیم. 2 زنجیره که کار کردیم یک تاب میدیم، یک کوچولو جلوتر از اون ابتدای آستین قلاب رو رد میکنیم، نخ رو میاریم به بالا. 3 تا حلقه دوتایی روی قلابه. ما دوتای اول رو رد میکنیم، دوتای دوم رو هم رد میکنیم. بافت پای بلند ساده. اینجا ما میایم و 2 زنجیره کار میکنیم. 1 زنجیره، 2 زنجیره. 2 زنجیره که کار کردیم یک تاب میدیم، از پشت این پایه‌ای که بافتیم قلاب رو رد میکنیم و نخمون رو میاریم به بالا. 3 حلقه روی قلاب داریم، نخ رو میگیریم از دوتای اول رد میکنیم. اینجا یک ملیله میاریم به پایین و حالا از دوتای دوم هم نخ رو رد میکنیم. یک پایه با ملیله بافتیم دوستان. حالا میایم چیکار میکنیم؟ یه حلقه روی قلابه یه تاب میدیم، از پشت پای بلندمون قلاب رو میایم رد میکنیم و نخ رو میاریم به بالا. دوتای اول رو رد میکنیم. اینجا یه دونه ملیله میاریم و دوتای دو رو هم رد میکنیم. دوباره یه تاب، دوباره میایم و پایه بلند با ملیله میبافیم. برای هر صدفی من 4 تا پایه بلند با ملیله کار میکنم. ببینید دوتای دو رو رد کردیم، دوباره میایم و ببینید دوتای اول ملیله، دوتای دوم. وقتی ما بافتمون رو کامل انجام دادیم ببینید از نمای جلو میایم چیکار میکنیم؟ میایم با یک پایه بلند یک کوچولو جلوتر، ببینید اندازه 2 تا پایه ما میایم و کارمون رو با پایه کوتاه با پایه بلند وصل میکنیم. بافتمون رو که وصل کردیم دوباره 2 زنجیره کار میکنیم، دوباره تاب میدیم و از پشت این پایه دوباره پایه میبافیم. 4 تا پایه بلند با ملیله میزنیم. ببینید دوتای اول رو رد میکنیم، یه ملیله میاریم، دوتای دو رو رد میکنیم، دوباره یه تاب، دوباره از پشت قلاب رو رد میکنیم، نخ رو میاریم به بالا، دوتای اول رو رد میکنیم، اینجا یه دونه ملیله میاریم، دوتای دو رو هم رد میکنیم. ببینید دوباره یک پایه با ملیله کار میکنیم، دوباره از پشت میایم و یک پایه با ملیله کار میکنیم. 4 تا پایه که بافتیم دوباره میایم و با فاصله چشمی میایم و اندازه 2 پایه بعد این بافت رو با پایه بلند وصل میکنیم. ببینید صدفی ها باید در آزادترین حالت خودشون قرار بگیرن. اینجا دوباره 2 زنجیره کار میکنیم، تاب میدیم و دوباره میایم و صدفی کار میکنیم. ببینید میایم و این بافت رو انجام میدیم. این بافت بچه اسمش صدفی هستش.
4 تا رو که بافتیم با فاصله 2 پایه میایم و با پایه بلند وصلش میکنیم. دوباره 2 زنجیره و دوباره 1 صدفی کار میکنیم. این 3 و این 4. 4 تا که بافتیم میایم و با فاصله 2 تا پایه دوباره وصلش میکنیم. خب اینجا میایم و کارو برمیگردونیم به جلو. کارو به جلو برمیگردونیم و پایه ها رو میریم بالا. ببینید توی این قسمت میایم بالا. توی اینجای صدفی ها ببینید از پشت پایه ها شروع میکنیم به پایه کوتاه بافتن. این یکی دونه دونه میریم بالا. این دومین، این سومین و این هم از 4مین پایه کوتاه. وقتی رسیدیم به بالای کار 5 تا زنجیره کار میکنیم. 1 2 3 4 تا 5 تا زنجیره کار میشه. میایم به نوک صدفی قبلی با پایه کوتاه وصلش میکنیم. وصلش که کردیم 2 زنجیره میزنیم. کارو برمیگردونیم به پشت و توی این پایه کوتاهی که اینجا کار شده، همین پایه کوتاهی که الان زدیم، میایم و 4 تا پایه بلند با ملیله میزنیم. ببینید 2 تای اول رو رد میکنیم، یه دونه ملیله میاریم، 2 تای 2 رو رد میکنیم، دوباره تاب، دوباره صدفیه، فقط اینکه تو پایه کوتاه بافته میشه. این دومین، این سومین و این هم 4مین پایه ما، پایه بلندمون و میایم به نوک صدفی به اینجا با پایه بلند وصلش میکنیم. ببینید اینجای بافتمون با پایه کوتاه یا پایه بلند وصلش میکنیم. میایم 1 2 3 تا 4 زنجیره کار میکنیم. با پایه کوتاه وصلش میکنیم به اینجایی که پایه بلند بافته بودیم، یعنی اینجا وصلش میکنیم. وصلش که کردیم 2 زنجیره کار میکنیم و صدفی رو میزنیم. صدفی بعدیمون رو کار میکنیم. صدفی اولمو که بافتم میام با یک فاصله 2 پایه‌ای وصلش میکنم با پایه بلند به پارچم. صدفی اولو که بافتم میرم سراغ صدفی 2. در مجموع 4 تا صدفی بچه ها ما میایم و کار میکنیم. پشت پایمون میایم و پایه کار میکنیم. ببینید 2 تای اول، 2 تای دوم. این صدفی دومی هستش که داریم میبافیم. خب صدفی 2 رو که بافتیم با فاصله میایم و به پارچه با پایه بلند وصلش میکنیم. دوباره 2 زنجیره و صدفی سوم رو میبافیم.
ببینید هر صدفی رو من دارم و با 4 تا پایه می بافم. 4 تا این صدفی سومم بود و میام با فاصله وصلش میکنم با پایه بلند، دوباره 2 زنجیره و دوباره میام و 4 تا پایه کار میکنم. ببینید این صدفی 4می ما هستش برای فاصله با قسمت بعدی کار. ببینید صدفی 4 رو که بافتیم، صدفی 4می رو هم وصل میکنیم به پارچه با پایه بلند. وصلش که کردیم کارو برمیگردونیم به جلو و این قسمت رو کار میکنیم. ببینید توی این پایه ها میایم بالا، پایه اول، پایه اول، ببینید پایه اول، پایه دوم، پایه سوم و پایه 4. 3 تاش با پایه کوتاه میایم به بالا، هر 4 پایه رو. خب 4 تا پایه که بافتیم میایم 5 زنجیره میزنیم، 3 4 5 زنجیره و بالای صدفی قبلی با پایه کوتاه نوکش وصل میکنیم. دوباره میایم 1 2 3 4 و 5 تا زنجیره میزنیم. ببینید روی ملیله اولی این قسمتش میایم و با پایه کوتاه وصلش میکنیم. دوباره 2 زنجیره کار میکنیم و کارمون رو برمیگردونیم به پشت. حالا میایم توی این پایه کوتاهی که اول کار کردیم، خب میایم و یک پایه بلند با ملیله میزنیم، یعنی صدفیمون رو میایم اینجا کار میکنیم. ببینید صدفیمون رو 2 تای اول، 2 تای دوم، پایه سوم و پایه 4 ما. 4 تا پایه که کار کردیم میایم و با پایه بلند کجا وصلش میکنیم؟ روی این پایه کوتاهی که بافته بودیم یا اینجا پایین این پایه کوتاه، یعنی همون جایی که پایه کوتاه وصل شده میتونیم همونجا بیایم و بافتمون رو متصل بکنیم. ببینید اینجا میتونیم بیایم و وصلش بکنیم. وصلش که کردیم دوباره میایم 1 2 3 زنجیره کار میکنیم و پشت این پایه‌ای که بافتیم میایم و یک صدفی دیگه کار میکنیم. ببینید پایه اول، پایه دوم، پایه سوم و پایه 4. 4 تا پایه که کار کردیم میایم و با پایه کوتاه کجا وصلش میکنیم؟ بالای صدفی آخر به این صورت. دوباره کار رو برمیگردونیم به جلو و این قسمت ها رو میریم بالا. ببینید توی این پایه کوتاه، توی این پایه ها میریم به بالا، پایه اول، پایه دوم، پایه سوم و پایه 4. دوباره 5 تا زنجیره کار میکنیم. 1 2 3 4 5 تا زنجیره که کار کردیم
رو نوک صدفی یعنی اینجای بافت میایم و پای کوتاه وصل میکنیم. اینجا اول میایم 2 زنجیره کار میکنیم، کارو برمیگردونیم به پشت و توی این پایه‌ای که اینجا بافتیم یعنی اینجای بافت میایم اول یک پایه بلند کار میکنیم. پایه بلندمونو که زدیم 2 زنجیره میزنیم و پشت این پایه‌ای که اینجا بافته بودیم، پشت این پایه بلنده میایم صدفیمون رو کار میکنیم. یعنی از پشت این 4 تا پایه بلند با ملیله میزنیم. 1 از پشت این پایه این 3مین پایه ما و این هم پایه 4م. 2 تای اول رد ملیله و 2 تای دوم. این 4مین پایه ماست و میایم کجا؟ نوک صدفی بعدی با پایه کوتاه وصلش میکنیم. وصلش که کردیم ما میایم 1 2 3 4 زنجیره میزنیم، اینجا وصلش میکنیم. دوباره میایم 1 2 3 4 زنجیره میزنیم و اینجا وصلش میکنیم. خب وصلش که کردیم ما 5 تا صدفی کار میکنیم و بعد میریم قسمت 3 این آستین رو انجام میدیم. تا این قسمت از بافت رو که انجام دادیم ما 6 تا صدفی میزنیم و میریم برای قسمت آخر بافتمون. وقتی صدفی همون رو کار کردیم میایم و پایه ها رو دوباره بالا میریم. میایم زنجیره میزنیم 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنیم به نوک، میایم و وصلش میکنیم. خب به نوک صدفی دوباره میایم 1 2 3 4 5 به نوک صدفی بعدی وصلش میکنیم. دوباره میایم 1 2 3 4 5 به نوک صدفی بعدی وصل میکنیم. یعنی ما اومدیم و 3 بار 5 تایی کار کردیم. 2 زنجیره که کار کردیم بافتو برمیگردونیم به پشت و توی این پایه‌ای که اینجا کار کردیم توی کنار این پایه کوتاه میایم و یک پایه بلند ساده میزنیم. ببینید اینجای بافت نوک کار یک پایه بلند ساده کار میکنیم. 2 تای اول 2 تای دوم. بعد میایم 2 زنجیره میزنیم و جا صدفی های این ردیف رو به همین ترتیب میزنیم. اینجا میایم اول 4 تا پایه میبافیم 1 2 3 و اینم از پایه 4. 4 تا پایه که کار کردیم میایم و با پایه بلند روی صدفی بعدی متصل میکنیم. به این صورت وصل کردیم دوباره صدفی میبافیم اینجا وصل میکنیم و در مجموع اینجا با 3 تا صدفی ما بیایم و کار کنیم. ببینید از پشت پایه شروع به بافت میکنیم. از پشت پایه
4 تا پایه بلند که بافتیم رو نوک صدفی بعدی با پایه بلند وصلش میکنیم. دوباره میایم 2 زنجیره و از پشت شروع به بافت صدفی میکنیم. صدفی ها رو که بافتیم میایم و با پایه بلند یا پایه کوتاه فرق نداره میایم به نوک اینجا با پایه کوتاه به نوک اون آخرین صدفی وصل میکنیم. وصلشی کردیم کار برمیگردونیم به جلو و دونه دونه پایه ها رو میایم به بالا. ببینید توی این قسمت پایه ها میایم بالا، دومی، سومی و پایه آخر پایه 4. میایم چیکار میکنیم؟ 1 2 3 4 5 تا زنجیره کار میکنیم. 5 تا زنجیره که زدیم نوک صدفی بعدی با پایه کوتاه متصل میکنیم. دوباره 1 2 3 4 5 تا زنجیره نوک صدفی بعدی وصل میکنیم. 2 زنجیره کار میکنیم، کارو برمیگردونیم به پشت و توی این پایه‌ای که اینجا بافتیم یا زیر این پایه میایم و توی این پایه کوتاه میایم 1 پایه بلند ساده اول میزنیم. پایه بلندمون رو که زدیم 2 زنجیره کار میکنیم و پشت این پایه دوباره صدفیمون رو میزنیم. ببینید به این صورت میایم و صدفیمون رو کار میکنیم. خب صدفیمون رو که کار کردیم میایم نوک این صدفیه با پایه بلند وصلش میکنیم. دوباره 1 صدفی دیگه اینجا کار میکنیم. ببینید میایم و 1 صدفی دیگه اینجا کار میکنیم. 2 3 و اینم از 4مین پایه 4مین پایه و نوکش دوباره وصل میکنیم. اینجا دوباره صدفی ها رو میریم بالا، صدفی رو میریم بالا به این صورت 1 2 3 و 4مین 4 تا که رفتیم 1 2 3 4 5 زنجیره و به نوک وصل میکنیم. وصلشی کردیم 2 زنجیره کارو برمیگردونیم به پشت و میایم 1 پایه ساده میبافیم. پایه ساده رو که کار کردیم 2 زنجیره میزنیم و بعد از پشت این پایه صدفی آخر رو کار میکنیم. ببینید باید تا جایی کار کنیم که صدفی آخرین یه دونه باشه. ببینید به این صورت پشت پایه بلندمون میایم و میبافیم. به نوک دوباره وصلش میکنیم. خب صدفی همونو که کامل کار کردیم میایم 1 2 3 4
اینجا وصلش میکنیم. دوباره 1 2 3 4 اینجا وصلش میکنیم. دوباره 1 2 3 4 و اینجا جایی که شروع کرده بودیم وصلش میکنیم. وصلش که کردیم دیگه ادامه بافت رو صدفی های ساده کار میکنیم. ببینید میایم و ادامه بافت دیگه صدفی ها رو تکرار میکنیم. این ببینید از جلوی کار به این صورت در میاد. خب ببینید ما میایم و خب داریم اینجا رو میبافیم و کم کم میریم. ببین اینجا که رسیدی میبافی دور تا دور آستین اینجا رو کامل صدفی کار میکنی تا برسی به کجا؟ دقیقاً برسی به جایی که اینجا باید بافته شه. یعنی از اینجای بافتمون نگاه میکنیم چند تا پایه اینجا هستش و شروع میکنیم به این بافت رو زدن. یعنی ببینید اینجا ما روی 4 تا اومدیم و این بافت رو انجام دادیم. بعدش 1 2 3 4 تا صدفی کار کردیم. اینجا هم همینطوره. ببینید 1 2 3 4 تا صدفی هستش و 1 2 3 و 4 تا پایه هم فاصله میدیم و این بافت رو انجام میدیم. تا اینجا بافت رو میزنیم و بعد میریم برای ادامه آموزشمون. از این قسمت لباس صدفی رو بافتیم، قسمت بالای آستین رو هم بافتیم. یعنی ببینید اینجا به این صورت اینجا رو بافتیم کامل، اینجا رو هم کار کردیم دور تا دورش و رسیدیم به اینجا. ببینید اگه میخواین بافتتون درست و منظم در بیاد، اول اینکه بافت پایه بلند رو خوب تمرین کنید و ببینید اینها جوری قرار داده شده که دقیقاً وقتی روی هم قرار میگیرن ببینید صدفی ها روبروی هم قرار گرفتن. خب چیکار میکنیم؟ ببینید از اینجا تا نوک کار 8 تا صدفیه. ما هم دقیقاً از اینجا ببینید میایم و 8 تا صدفی کار میکنیم. 8 تا صدفی رو که کار کردیم کار رو برمیگردونیم به جلو و دقیقاً این بافت رو تکرار میکنیم. ببینید این بافت رو مثل آموزشی که دادم دوباره تکرار میکنیم. ببینید به این صورت، یعنی اینا رو میریم بالا، پایه ها رو دونه دونه میریم بالا، پایه ها رو که رفتیم بالا این نوک کار ما میایم 3 تا زنجیره 5 تایی میزنیم. ببینید 1 2 3 4 5 تا 5 تا زنجیره رو نوک صدفی بعدی وصل. دوباره 1 2 3 4 و 5 رو نوک بعدی وصلش میکنیم. دوباره 1 2 3 4 و 5 رو نوک بعدی وصل میکنیم. دقت کنید 1 2 3 4 رو 4 تا صدفی آخر این بافت انجام میشه. 2 زنجیره میزنیم و دقیقاً این بافت رو که ما اینجا زدیم اینجا دوباره تکرار میکنیم روی این صدفی ها. وقتی رسیدیم به نوک بافت برای این قسمت از کار، ببین 2 تا زنجیره رو که زدی ما باید این 2 تا رو به هم وصل کنیم. به این صورت ما میایم، ببینید 2 زنجیره رو که کار کردیم، 2 تا 3 زنجیره که کار کردیم، میایم و به نوک کار بافتمون رو با پایه کوتاه وصل میکنیم. وصلش که کردیم میایم و ادامه بافتمون رو انجام میدیم. ببینید یه تاب میدیم از پشت این پایه دیگه شروع میکنیم صدفیمون رو بافتن. این صدفی آخره بچه ها. ببینید به این صورت میایم و صدفی آخر رو هم کار میکنیم.
تا دوتای اول رو رد میکنیم، یک ملیله، دوتای دوم رو رد میکنیم، دوباره یه تا و این هم از آخرین پایه. آخرین پایه رو هم که کار کردیم میایم به نوک بافت رو متصل میکنیم. وصلش که کردیم دوباره 1 2 3 4 زنجیره میایم و وصلش میکنیم، دوباره 1 2 3 4 زنجیره میایم و بین دو صدفی وصلش میکنیم، دوباره 1 2 3 4 زنجیره و اینجای بافت میایم و با پایه کوتاه وصلش میکنیم، 2 زنجیره میزنیم و ببینید به این صورت بافت در میاد دیگه. این دوتا به هم متصل میشه. ما میایم 1 2 3 4 5 تا صدفی میبافیم و این بافت رو میزنیم. من بافت دوم رو زدم و برای بافت آخر هم 3 تا پایه رفتم و حالا میخوام صدفی آخر رو هم ببافم. دقت کنید قبل از اینکه صدفی آخر بافته بشه 2 زنجیره میزنم، میام به نوک صدفی روبرویش وصل میکنم و بعد پشت پایه‌ای که بافتم میام و صدفیم رو کار میکنم. دقت داشته باشید همه این مراحل مثل همدیگه هستش، فقط فاصله ها مهم بود که تو کل آموزش فاصله ها رو بهتون گفتم و وقتی این صدفی رو زدیم دوباره میایم پایین و این بافت تا آخر صدفی میخوره. ببینید صدفی هایی که میزنید باید روبروی همدیگه قرار بگیره و این الان اون قسمت آخر کارمون هستش. میایم به نوک وصلش میکنیم صدفیمون رو، وصلش که کردیم حالا میایم 4 تا زنجیره کار میکنیم و روی پایه بلند متصل میکنیم. متصل که کردیم 2 زنجیره میزنیم و میریم برای زدن انتهای بافت. انتهای بافت هم دقیقاً 2 تا صدفی میخوره که من این دوتا رو کار میکنم و اول و آخر بافت به هم وصل میشه. آخرین پایه رو میبافم و اون جایی که بافتم رو شروع کردم روی اون زنجیره ها میام. ببینید روی زنجیره های ابتدای بافت پایه کوتاه کار میکنم و بعد از اینکه پایه کوتاه کار کردم چون نخ ابریشمه میام 4 زنجیره میزنم و پایین توی پارچه همون جایی که دقیقاً بافتم شروع شده بود میام 1 پایه کوتاه میبافم، اینجا 1 زنجیره میزنم و نخ رو قیچی میکنم. اینم دقت داشته باشید چون نخ ابریشم فرار هستش و احتمال داره باز بشه، نخ رو به داخل میبریم و انتهاش رو فندک میگیریم تا نخ فیکس روی کار بمونه.